فریبا هستم، مدرس ادبیات با بیش از 20 سال سابقه یکی تدریس. مرد بود اندر آن روزگار، ز دشت سواران نیزه گذار. که مرداس نام گرانمایه بود، به داد و دهش برترین پایه بود. در قسمت قبلی که به پادشاهی رسیدن جمشید بود، اونجا رسیدیم که جمشید ادعای خدایی کرد و فر ایزدی از اون دور شد و مردم دیگه دوستش نداشتن، حتی سپاهیان از اون روی گردان شدن. از اون ورم در سرزمین تازی مردی عادل و یکتاپرست به اسم مرداس بود. مرداس هر شب به باغ سرای خودش میرفت و اونجا با آب چشمه سر و صورتی تازه میکرد و به عبادت با خداوند مینشست و راز و نیاز میکرد تا سحرگاهان. مرداس پسری داشت به اسم ضحاک. ضحاک جوانمرد بسیار شجاعی بود و 1000 تا اسب داشت و با اونا سرگرم بود. یک روز ابلیس به شکل یک جوان خوش‌سیمایی به محضر ضحاک درآمد و با اون طرح دوستی ریخت. چنان بد که ابلیس روزی پگاه، بیامد بسان یکی نیک خواه. بدو گفت جز تو کسی کدخدای، چه باید همی با تو اندر سرای. حرفایی میزد که ضحاک خیلی خوشش میومد. همینجور با اون دوست شد تا یک روز گفت ضحاک، پدرت خیلی پیره و حالا هم نمیمیره. تو جوان خیلی قوی، قدرتمند و با لیاقتی هستی. حیفی که هنوز پادشاه نشدی. گفت بله، تا پدرم زنده است من پادشاه نمیشم. گفت پدر تو عمر زیادی داره، اینجور که پیداست حالا نمیمیره. خب باید یه کاری کنیم که زودتر تو به پادشاهی برسی. گفت چه کاری؟ گفت یه شرط داره. تو باید حرفایی که پیشت میزنم، کارهایی که انجام میدم، پیش هیچ کس نگی، رازداری کنی. در اون صورت تو به پادشاهی میرسی و اگر رازداری نکنی و حرفای من این ور اون ور بگی، تو رو رسوا میکنم. گفت باشه، قول میدم. بعد از اینکه اون قول داد و عهد بست، ابلیس گفت پدرتو باید از بین ببریم، اونو بکشیم. ضحاک ناراحت شد، گفت نه، این ممکن نیست. ابلیس گفت میخوای بزنی زیر عهدت؟ ضحاک دید که نه، قول داده، باید هر حرفی هست بینشون بمونه و انجام بشه. گفت حالا چیکار کنیم دوست من؟ این که نمیدونست این ابلیسه. گفت پدرت هر شب تا سحر توی باغ کنار اون چشمه میره و با خدا راز و نیاز میکنه. من ترتیب کشتنشو میدم. گرانمایه شبگیر برخاستی، ز بهر پرستش بیاراستی. بیاورد وارونه ابلیس بند، یکی ژرف چاهی به ره بر بکند. به چاه اندر افتاد و بشکست پست، شد آن نیک دل مرد یزدان پرست. بله، ابلیس نقشه کشید و یه چاله بزرگ سر راه مرداس کند و بالاشو با خار و خاشاک و پوشال پوشاند. شب بود و مرداس طبق معمول رفت کنار چشمه. در مسیر راه توی چاله افتاد و کشته شد. هیچ کسی بجز ضحاک و ابلیس خبر نداشتند. ابلیس غیب شد و دیگه نموندش. بعد از اون ضحاک به پادشاهی رسید. به خون پدر گشت هم داستان، ز دانا شنیدم من این داستان. فرومایه ضحاک بیدادگر، بدین چاره بگرفت جای پدر. به سر بر نهاد افسر تازیان، بر ایشان ببخشید سود و زیان. ولی خب توی کتاب شاهنامه فردوسی هم ذکر شده که پسری که پدرشو بکشه خیلی نااهله. ضحاک با کمک و نیرنگ‌های ابلیس به پادشاهی رسید. حالا مدتی گذشت. این بار ابلیس در لباس آشپز به کاخ ضحاک وارد شد. ز هر گونه از مرغ و از چارپای، خورش کرد یک یک بیاورد جای. بدو اندرون زعفران و گلاب،
همان سال خورده می و مشک ناب. بخورد و برو آفرین کرد سخت، مزه یافت خواندش ورا نیکبخت. غذاهای متنوع درست میکرد، از زعفران و گلاب و عنبر، از گوشتها و از تخمهای پرندگان. غذاهایی درست میکرد که تا اون زمان کسی اونا رو درست نکرده بود و خوراک هیچ شاهی نبود. سفره‌های رنگارنگ میچید با انواع نوشیدنی ها، با انواع گوشت ها و کباب ها. ضحاک خیلی خوشش اومد، خیلی دوستش داشت. تو دل ضحاک این بارم جا پیدا کرد و موفق شد که یواش یواش نقشش رو عملی کنه. یه روز که انواع غذاهای لذیذ درست کرده بود و در کنار پادشاه بود، پادشاه خیلی ذوق زده شده بود از این همه غذاهای خوشمزه و خوش آب و رنگ. بدو گفت بنگر که از آرزوی، چه خواهی بگو با من ای نیک خوی. به آشپزش گفت چه آرزویی توی دلت هست؟ بهم بگو تا انجام بدم. آشپز گفت یکی حاجت هستم به نزدیک شاه، وگرچه مرا نیست این پایگاه. که فرمان دهد تا سر کتف اوی، ببوسم بدو برنهم چشم و روی. من میدونم خیلی مقامم کمتر از اونه که این خواسته رو داشته باشم، ولی یه خواسته ازت دارم. ضحاک گفت چی؟ هر چی باشه انجام میدم. گفت آرزوی من اینه که بتونم بر کتفهای شما بوسه زنم. ضحاک هم اصلا حدسش نمیرفت که نیرنگی پشت این قضیه باشه. قبول کرد و ابلیس که در لباس آشپز بود 2 بوسه بر شانه‌های ضحاک زد و همون لحظه غیب شد. ببوسید و شد بر زمین ناپدید، کس اندر جهان این شگفتی ندید. 2 مار سیه از 2 کتفش برست، غمی گشت و از هر سوی چاره جست. 2 مار بزرگ و وحشتناک روی کتفهای ضحاک پدیدار شده بودند و خبری هم از آشپز دیگه نبود. همه جا داستان ضحاک پیچید و از طبیبان اون زمان کمک میخواستن و هر طبیبی میومد نمیتونست درمان کنه. مدام سر مارها رو قطع میکردن ولی چاره نبود، باز رشد میکردن. تا اینکه این بار ابلیس در لباس طبیب وارد قصر شد. اومد و گفت من میتونم درمان کنم این درد بزرگ رو. ضحاک گفت چجور؟ گفت باید هر روز مغز 2 جوان رو بیارین به خورد این 2 مار بدین که رشد نکنن. یه مدت ادامه پیدا کنه احتمالاً دیگه نابود میشن. چنان بود که هر شب 2 مرد جوان، چه کهتر چه از تخمه پهلوان. بکشتی و مغزش بپرداختی، مران اژدها را خورش ساختی. از همون لحظه شروع شد. هر روز 2 جوان رو می آوردن و مغز سرشون رو خوراک مارها می کردن. نسل جوانها داشت از بین می رفت. این سیاست ابلیس بود که اینجوری جوانها رو از بین ببره، چون می دونست جوانها جلوی ظلم و ستم رو می گیرن، ولی اینجور دیگه جوانی نمی موند. همین موضوع باعث شده بود که جوانها فرار کنن، ولی سربازهای ضحاک اونا رو میگرفتن و به زور اونها رو می آوردن و زندانی میکردن و هر روز 2 از اونها رو میکشتن و مغزشون رو خوراک مارها میکردن. اول این ویدیو اگه خاطرتون باشه گفتیم که در سرزمین جمشید مردم دیگه جمشید رو قبول نداشتن. فرمانده ها و مردم گروه اومدن گفتن بریم پیش ضحاک، بریم اونجا و از او کمک بخوایم. سواران ایران همه شاهجوی، نهادند یکسر به ضحاک روی. به شاهی برو آفرین خواندند، ورا شاه ایران زمین خواندند. اومدن سرزمین ضحاک و بهش گفتن تو پادشاه ایران زمین شو. ضحاک هم از خداش بود، مردم دارن میان بدون هیچ جنگ و خونریزی، بیا پادشاه ایران زمین شو. خیلی عالی بود براش. ضحاک آماده شد و به راه افتاد. جمشید وقتی دید که گروهی از افراد ضحاک دارن میان به سمت کاخش،
فرار رو برقرار ترجیح داد و گریخت. کاخ رو خالی گذاشت و ضحاک به راحتی سرزمین ایران رو تصرف کرد. از اون به بعد هم جوانهای اون سرزمین رو میگرفتن و خوراک مارهای دوش ضحاک میکردن. ضحاک 2 دختر جمشید رو که ارنواز و شهرناز بود به اسارت گرفت و اونها رو به همسری خودش در آورد. خبر آوردن که جمشید در نزدیکی‌های دریای چین هست. 100 سال روزی به دریای چین، پدید آمد آن شاه ناپاک دین. چو ضحاکش آورد ناگه به چنگ، یکایک ندادش زمانی درنگ. به ارهش سراسر به 2 نیم کرد، جهان را از او پاک بی بیم کرد. و ضحاک به اونجا رفت و اونو گرفت و با اره به 2 نیم کرد. این بود از سرگذشت جمشید. و اینجور بود که تمام ایران زمین به فرمانروایی ضحاک ظالم درآمد. ایام به کامتان.